یه داستان تکان دهنده ای که یه روزی ابوذر غفاری از دهانش در رفت رضی الله عنه، به بلال گفت یا ابن السودا، ای سیاه زاده. سبحان الله. به بلال گفت ابن السودا یعنی کسی که مادرش سیاه پوست. بلال سرش انداخت پایین. بلال قوی بود، میتونست بزندش ولی برخورد نکرد. خبر به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسید. ابوذر شرمنده شد. میگفت بلال دستم به دامنت، حلالم کن. اون سکوت کرده بود، بخشیده بود، خب به انتقام نداشت. تا اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم با این لحن به ابوذر گفت یا اباذر ابدع الجاهلیه و انا بین اظهرکم. این نعره های جاهلیت، شعارهای جاهلیت، این صدازاده است، اون فقیره، اون فلان، اون از قبیله اونه، این لقب اون لقب القاب، ولی نعوذ بالالقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان.